اما این حجم از کش‌دوزی برای اندام‌هایی که ظریفن و سینه‌های کوچیکی دارن زیبایی خاصی به اندام. خیلی جالبه که بدونین این ساحلی با یقه آف شولدر فقط با یک برش دوخته شده. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. اگر دوست دارین شما هم فقط با یک دونه برش این ساحلی رو برای خودتون بدوزین، تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. برای دوخت این ساحلی ما به یک قد لباس و یک قد آستین احتیاج داریم که حدوداً 1.5 متر الی 2 متر پارچه شما نیاز دارید. اولین کاری که میکنم اینه که میام پارچه رو دلا میکنم، یعنی ترکی رو روی ترکی میذارم و بعد دوباره دلا رو دلا میکنم که پارچه رو 4 لا داشته باشم. از قسمت بالا به اندازه قد لباسم هر چقدر که میخوام باشه 95 یا 100 جدا میکنم و این مقدار رو از پارچه برش میزنم. من یک قد 95 برای پیراهنم، یک قد 35 برای آستین و 30 سانت هم برای والار پایین لباسم برش زدم. حالا باید آستین و پیراهن ساحلی رو هر دو با هم برش بزنیم. پارچه‌ای که برای آستین آماده کردیم و پارچه تنه رو روی همدیگه میذاریم جوری که 4 لای بسته ها روی همدیگه باشه. از قسمت بالا به اندازه 5 سانتی متر پایین میایم، یک خط صاف میکشیم. از گوشه، از اون قسمتی که یک دلای باز داریم، یک دلای بسته داریم، به اندازه 5 تا 7 سانتی متر میایم داخل و از اونجا به اندازه 20 سانتی متر میایم پایین. این قسمت رو هلال میکنیم و تا قسمت بالا این رو به صورت یکسره برش میزنیم. خب حالا روی قسمت آستین ببینید این قسمت حلقه آستین میشه. یه دونه دلای بسته داریم، یکی از این درزها به صورت دلاست و بسته است، یکی از درزها به صورت بازه. این درزی که به صورت دلای بسته است رو باید دلای بسته‌اش رو باز بکنیم، این قسمت رو برش بزنیم. خب آستین دیگه الان آماده است، کاری نداره. حالا باید روی تنه اصلیمونم باز مجدد یه دونه دلای بسته داریم. ببینین یه دلا باز بود که ترکی ها بودن روی همدیگه قرار گرفتن. این دلای بسته است، این رو هم باید باز بکنیم و تا پایین این قسمت رو قیچی بزنیم. حالا اون قسمت هایی رو که باید روی تنه اصلی که ماسوره بدوزیم رو مشخص میکنیم. از لبه بالای پیراهنمون به اندازه 10 سانتی متر پایین میایم، یک خط صاف میکشیم. از این خط هم به اندازه 20 سانتی متر پایین میریم و یک خط دیگه میکشیم و بعد فاصله بین این دو تا خط رو 1 سانت 1 سانت تقسیم بندی میکنیم و روی این خط ها رو کش ماسوره میدوزیم. هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت این کار رو انجام میدیم. من روی خطوطی که مشخص کرده بودم کش ماسوره دوختم، هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت، که روش دوخت کش ماسوره رو انتهای همین ویدیو بهتون آموزش میدم. حالا ببینید جایی که حلقه آستین تمام میشه، ببینید حلقه آستین اینجا تمام شده. قسمت جلو رو روی قسمت پشت میذارم و در واقع از زیر حلقه آستین تا پایین لباس رو به هم دیگه فیکس میکنم و میدوزم. سمت مقابلش هم همین کار میکنم. پس توجه کنید که از حلقه آستین به سمت بالا بازه و دوخته نمیشه. برای آستین هم فقط کافیه که درز زیر بغل آستین رو به هم بدوزیم. این دوتا تکه درز زیر بغل آستین میشن. این دوتا تکه رو روی هم دیگه میذاریم و این قسمت رو میدوزیم در هر دو آستین. بعد از اینکه قسمت پهلوی آستین از زیر بغل تا پایین لباس رو دوختیم، حالا باید حلقه آستین رو به حلقه آستین تنه وصل بکنیم. ببینید ما یه آستین داشتیم که اومدیم زیر بغلش رو دوختیم، اون تکه کوچیک رو به عنوان زیر بغل دوختیم. حالا درز آستین رو باز میکنیم به طوری که الان رو به روی پارچه قرار بگیره. درز زیر بغل آستین رو میذارم روی درز پهلوی بالا تنه و حلقه آستین رو فیکس میکنم به حلقه آستین تنه. این دوتا کاملا اندازه همدیگه هستن چون موقع برش هر دو رو با یک الگو بریدیم. پس میایم و این قسمت رو دقیقاً فیکس میکنیم، حلقه آستین رو به حلقه تنه، و بعد هم این مسیری که با سوزن فیکس کردیم رو زیر چرخ میذاریم و میدوزیم. یه دوخت کاملا ساده و معمولی. بعد از دوختن حلقه آستین به تنه به این صورت لباس ما در میاد. قسمت بالا رو هم سردوزش رو انجام بدین و تمیز دوزی کنین. حالا ما قسمت بالا رو 10 سانت جا گذاشته بودیم. این 10 سانت رو لبه کار رو تا جایی که اولین کش ماسوره هست رو تا میکنیم که این تا میشه یه تای 5 سانتی، چون ما 10 سانتی متر پاس گذاشته بودیم و یه دوخ روی لبه این کار میریم. بعد از اینکه دور تا دور بالا رو دوختیم،
یه چند سانت رو نمیدوزیم. ببینین این قسمت رو چند سانتش رو یه 3-4 سانتی مترش رو نمیدوزیم چون میخوایم از اینجا کش رد بکنیم. حالا دوباره از بالا از لبه کارمون 2 سانتی متر فاصله میگیریم و حالت لیفه مانند اون بالا رو میدوزیم. ببینین از این قسمت بالا 2 سانتی متر فاصله میگیرم و شروع میکنم به دوختن چون میخوام این قسمت لیفه بشه، حالت لیفه مانند بشه. خب حالا باید یک کش 1 یا 1.5 سانتی رو از این لیفه‌ای که دوختیم عبور بدیم. برای میزان کش، چون کش ها با هم دیگه متفاوته، شما کشی رو که میخواین دور بازوهاتون عبور بدین چون یقه این ساحلی آف شولدره و یقش روی بازوها میاد. کش رو دور بازوهاتون بکشید و بپیچونید ببینید چه مقدار کش لازمه و بعد از اون 3-4 سانتی متری که بالای لباس ابتدای کار گفتم موقع دوخت اون 3-4 سانتی متر رو نمیدوزیم، کش رو از اون بالا رد میکنیم. اون 2 سانتی رو که در مرحله آخر دوختیم باعث میشه که لیفه ما لبه بالاش حالت چیندار پیدا بکنه و شبیه چین بشه. شما اگر نخواستین این چین بالای لیفتون رو داشته باشین، این دوخت آخر 2 سانتی رو که از لبه کار فاصله گرفتیم و دوختیم رو دیگه ندوزین. کش رو از این لیفه رد میکنیم و یقه آف شولدر لباس ساحلی ما آماده میشه. در نهایت هم 2 تا لبه کش رو به این صورت روی همدیگه قرار میدین و زیر چرخ میذارین برای اینکه دیگه دوختش محکم بشه و مطمئن باشین که کش توی لباستون موقعی که یقه رو روی بازوهاتون قرار میدین دیگه این کشه پاره نمیشه. کش‌دوزی بالای ساحلی رو به این صورت من انجام دادم. شما میتونین فقط کش رو دور کمر لباستون 2 ردیف یا 3 ردیف کش‌دوزی بکنین و دیگه این حجم از کش‌دوزی رو نداشته باشین. اما این حجم از کش‌دوزی برای اندام‌هایی که ظریفن و سینه‌های کوچیکی دارن زیبایی خاصی به اندام میده. پایین آستین لباستون رو میتونید هم کش ماسوره بدوزید، هم مثل این مدل که قسمت بالا رو لیفه دوزی کردین لیفه بزنید و یک کش باریک 1 سانتی از توی لیفه آستینتون رد بکنید. پایین لباس رو میتونید همینجوری ساده باشه، میتونید اگر پارچه اضافه داشتین 1 طبقه چین پایین لباستون بدوزید. برای اینکه بتونین این چین رو بدوزین دور تا دور پایین دامن لباستون رو اندازه بزنید. هر چقدر که بود 1.5 برابر یا 2 برابرش رو یک نوار 15 الی 20 سانتی شما برش بزنید و طبق آموزشی که توی دامن ساحلی چیندار بهتون دادم این رو نوار رو چینکش کنید به پایین دامنتون بدوزین. اگر که نمیدونین کدوم آموزش رو میگم لینکش رو پایین توی توضیحات براتون میذارم، ویدیوش رو بالای صفحه‌ام دارین تماشا میکنید. خب حالا ممکنه از خودتون بپرسین این کش ماسوره رو چطور باید بدوزین. این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستاتون هم بفرستین. اگر هم که کانال رو تا حالا سابسکرایب نکردین دکمه سابسکرایب رو بزنین و بریم برای دیدن آموزش دوخت کش ماسوره. خب این پیراهن ساحلی رو من از قسمت بالا از قسمت یقه تا زیر سینه‌ش رو کش‌دوزی کردم. شما میتونید فقط کمرش رو کش‌دوزی بکنید و کش ماسوره بدوزین. خب حالا ببینیم کش ماسوره چیه. کش ماسوره همونطور که از اسمش معلومه یک کشیه که ما باید توی ماسوره رو قرار بدیم. این کش ها رو یا به صورت قرقره به این صورت یا به صورت کیلویی توی خرازی ها شما میتونید تهیه کنید. رنگ های مختلفی هم داره. این کش رو ما باید دور ماسورمون بپیچونیم. برای پیچوندنش بعد از دستمون استفاده کنیم و بعد ماسوره رو توی ماکو بذاریم. دیگه نمیشه مثل نخ کردن ماسوره ها از خود چرخ استفاده کنیم. ببینید کش رو خیلی آروم دور ماسوره میپیچونم، نه خیلی میکشم که کش بیاد، نه خیلی شل، یه کشش خیلی معمولی. چون اگر خیلی بکشم لباسم تنگ میشه، کشی که میدوزه خیلی تنگ میشه و حتی ممکنه که پاره بشه. اگرم شل باشه که اصلا دوخته نمیشه، کش حالت کشتنی نداره. بعد این ماسوره رو میذارم توی ماکو. ماکو یه پیچ داره. این پیچ نباید خیلی سفت باشه، نباید خیلی شل باشه. اگه سفت باشه باز خیلی کشی که میدوزین تنگ میشه و ممکن اصلا پاره بشه. اگرم خیلی شل باشه که اصلا کشش پیدا نمیکنه. پس یک پیچ معمولی همون حالتی که همیشه هست
و به این صورت کش رو از این قسمت ماکو خارج میکنیم. بعد از اینکه ماسوره رو توی ماکو قرار دادین، خیلی معمولی ماکو رو سر جاش قرار میدین و نخ روی چرخ شما هم که نخ معمولیه، همون نخی که همرنگ لباستون رو و همیشه توی دوختاتون استفاده میکنین. به این صورت کش ماسوره رو از قسمت زیر پایه میدیم بیرون و شروع به دوخت میکنیم. برای کش دوزی کردم، برای اینکه کش دوزیم تمیز در بیاد، از روی خطوطی که مشخص کرده بودم دوختم رو انجام میدم. یک مقدار نخ و کش رو اول میکشم بیرون و بعد شروع میکنم به دوختن. ابتدای دوختم رو اصلا سرقائمی نمیزنم، دوختم رو روی همین خطوطی که دارم انجام میدم و با هر دوخت من پارچه کش میاد. نکته مهمی که باید بهش توجه کنین توی دوخت کش ماسوره اینه که شما دوخت کشتون رو از روی پارچه انجام بدین، چون کش ماسوره در قسمت زیر قرار داره، ببینین، پس باید دوختتون از قسمت رو باشه. حالا به انتهای کار که رسیدم دوباره سرقائمی نمیزنم، سوزن رو توی کار نگه میدارم، پارچه رو میچرخونم، یکی دو بخیه بالا میام تا برسم به خط بعدی. به خط بعدی که رسیدم دوباره سوزن رو توی پارچه نگه میدارم، پارچه رو میچرخونم و شروع میکنم به دوختن. حالا برای دوختن یه مقدار باید پارچه رو بکشم، چون اگه نکشم پارچه چین داره و چینهای زشتی روی لباسم میفته. پس پارچه رو میکشم که اون کش زیری حالت باز پیدا کنه، من توی مسیرم چین و چروکی نداشته باشم و بتونم کش ماسورم رو بدوزم. به این ترتیب شما میتونید خیلی راحت تمام قسمت هایی از لباستون رو که احتیاج به کش دوزی داره کش ماسوره بدوزید.